تقریباً 64 مورد در قرآن خطاب ویژه وارد شده. بین 64 و حالا کمی زیادتر و کمتر، بالاخره حول حوش 64 آیه خطاب ویژه خصوصی خداوند با بندگان خاصش. یا ایها الذین آمنوا، هر جای در قرآن این خطاب هست، ای بندگان مؤمن من، این خطاب ویژه هست. و بعضی از علما یا ایها الذین آمنوی قرآن رو جمع آوری کردن، در یک کتاب بهش پرداختن، نزدیک 64 آیه. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه میفرمایند وقتی که خداوند میگه یا ایها الذین آمنو، سر تا پای وجود تبدیل به شنوایی باش و استماع، گوش باش. یا خیری است که شما رو دلالت میده، راهنمایی میکنه، تشویقتون میکنه، یا بعد از اون شری است که شما رو بر حذر میداره، بازم تبدیل به خیر میشه. انسان اگر از شر اجتناب بکنه خیر محضه. پس عبدالله بن مسعود میگه هر جایی که خداوند گفت یا ایها الذین آمنو، این دیگه باید هرچی مشغولیت داری رها کنید، متوجه باشید یا ایها الذین آمنو. و کلمه ایمان در قرآن هر جایی که وارد شد به معنی عاقله. و تمامی خطاب خداوند یا ایها الذین آمنو یعنی ای خردمندان، ای عقلا. چون عاقله که خدا پرستی داره و خدا شناسی داره. انسانی که گاو میپرسته یعنی متکی به چیز فناپذیره، این نمیتونه عاقل باشه. کسی که معنای زندگیش فناپذیری باشد، خودش هم فانی است. نمیتونه معنای زندگی انسان اشیایی که فنا بر اونها وارد میشه باشد. حتی پیامبر صلی الله علیه وسلم معنی زندگی هیچ مسلمانی نیست. و در خطبه ابوبکر صدیق رضی الله عنه کاملا آشکار هست که وقتی که رسول الله صلی الله علیه وسلم فوت نمودن و صحابه به هم ریختن، رفت خطبه خوند، گفت من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات. کسی که خداش محمد بود، محمد مرده، پس بره مرتد بشه. و من کان یعبد الله فان الله حی لا یموت. کسی که خدای او رب العالمین حی لا یموته، هیچ موقع معنای زندگی او بیهوده نخواهد شد. الله معنای زندگی ماست و حی قیومه. یا ایها الذین آمنو، ای خردمندان، ای عقلا، ای دارای یا اصحاب عقول سلیم، ای کسانی که گوش میدهید به خطاب ویژه خداوند و پیامهای این خطابها رو دریافت میکنید و به کار میگیرید. اتقوا الله حق تقاته. بعد از هر خطاب ویژه یک توصیه هست، یک سفارش ویژه هست. در آیه 102 سوره آل عمران بعد از خطاب ویژه چه سفارشی شده، چه توصیه از جانب رب العالمین به بندگان ویژه خودش هست. اتقوا الله حق تقاته. اینو بگیرید به عنوان یک سرمایه در زندگی. اتقوا الله حق تقاته. تقوای خدا رو پیشه بکنید اونطوری که شایستگی و لیاقت تقوا دارد، تقوای شما دارد خداوند. حق تقاته، حق تقوا رو ادا بکنید. نه اینکه صبح مومن ظهر میشه میری تو بازار، درصد ایمانت میاد پایینتر، ظهرتر میشه ساعت 12 میشه درصد ایمانت میاد پایینتر، همینجور تو نوسانی تا میرسی به مغرب که دیگه بازارا شلوغ میشه و هرچی تو شب بیشتر بره دیگه کم کم چه فتنه ها تو بازار و تو شهر و جاهای دیگه بیشتر میشه.